قدیم اون موقعی که می‌خواستیم ویندوز نصب کنیم باید می‌رفتیم از اینا بخریم، بعد دیویدیوهای ویندوز رو داشت داخلش، میتونستیم از داخلشون ویندوز نصب کنیم. به خاطر اینکه اون موقع نه سرعت اینترنت اونقدر خوب بود که بتونیم این کارو بکنیم، نه اونقدر دسترسی ها وجود داشت که ما بتونیم دانلود کنیم ویندوز رو و داشته باشیمشون رو استفاده کنیم. ولی امروز دیگه سی دی ویدیو بریزید دور، اصلا سرعت تعطیل برای نصب ویندوز. به جای این کار میریم از سایت مایکروسافت ویندوز رو به صورت قانونی دانلود میکنیم و ازش استفاده میکنیم. با من همراه باشید، قراره بهتون یاد بدم چجوری میتونید دیسک های مختلف ویندوز رو از وبسایت مایکروسافت دانلود کنید. سلام، من اردشیر کاویانی هستم. اینجا کانال چهارراه کامپیوتر و همونجوری که گفتم قراره بریم با هم دیگه از وبسایت مایکروسافت به صورت قانونی ویندوز رو دانلود کنیم. دقت کنید، قانونی ربطی به رایگان بودن نداره. ما میریم قانونی اون رو دانلود میکنیم. حتی میتونید رو سیستمتون نصب کنید تا یه مدت زمانی به صورت رایگان استفاده کنی و هیچ کس هم کاریت نداره. بعدش اگه خواستی یا باید بری کرکش کنی یا بری لایسنسش رو بخری یا از روشایی که من قبلا یاد دادم اکتیوش بکنیم ویندوز رو، که باز اونم خیلی شبیه قانونیه و هیچ ربطی نداره که بگیم آقا الان نرید بپرسید آقا این رایگانه یا نه رایگان نیست، رایگان هم هست. قضیه چیه؟ شما فعلا دانلودش میکنی، میتونی استفاده کنی، بعدش اگه خواستی میتونی بری اکتیوش کنی، کرکش کنی یا لایسنس بخری یا هر چیز دیگری. خب چجوری قراره این کار رو انجام بدیم؟ خود وبسایت مایکروسافت هم ویندوز 10 هم ویندوز 11 رو گذاشته واسه دانلود، ولی چه دیسکی رو به شما میده؟ دیسک کانسومر رو به شما میده. من یه ویدیو دارم، توی اون ویدیو کامل توضیح دادم که آقا دیسک کانسومر و دیسک بیزینس فرقشون چیه. برید اون ویدیو رو اگه خواستید ببینید، ولی الان کلی بگم. دیسک کانسومر دیسکیه که نسخه های هوم، پرو داخلش هست و شما اگر خواستید نسخه هوم یا پروی رو نصب بکنید که کاربر خونگی هستی، باید دیسک کانسومر رو دانلود کنید. دیسک بیزینس چیه؟ دیسکی که نسخه انترپرایز، نسخه پرو ویل و ادویکیشن ویل رو داخلش داره که قضیهشو اونجا کامل توضیح دادم. حالا اگه بخوایم دیسک کانسومر یا دیسک بیزینس رو دانلود بکنیم چجوری میتونیم؟ با روشی که خود سایت مایکروسافت گذاشته، شما فقط میتونید کانسومر رو دانلود کنید. ولی من یه بچ فایلی براتون پیدا کردم، قبلا هم یه ویدیو ساخته بودم اون موقع ویندوز 10 بود هنوز، و گفتم که از این میتونید استفاده بکنید و نسخه های مختلف رو دانلود کنید. اون موقع فقط دیسک بیزینس، فقط دیسک کانسومر رو میذاشت دانلود کنید، ولی تو نسخه جدیدش آپدیت کردن، تغییراتی دادن که شما میتونید دیسک های بیزینس رو هم دانلود کنید و خیلی خوبه. پس اگه میخواید دیسک بیزینس رو هم دانلود کنید میتونید از این روش استفاده کنید. من قطعا به اون رو دو تا روش دیگه کار ندارم، قبلا براشون ویدیو ساختم. این روش رو قراره کامل بهتون نشون بدم. بریم یه نسخه ویندوز هم با هم دیگه باهاش دانلود کنیم و ببینیم. پس این روش مزیتش چیه؟ دو تا مزیت بزرگ داره. یک، دیسک بیزینس رو میتونید باهاش دانلود کنید. دو، تمام نسخه های قبلی ویندوز رو هم میتونید بگیری. از سال 2015 که ویندوز نسخه داده، دونه دونه همه نسخه های ویندوز 10 رو میتونید بگیری. الان هم که یه نسخه از 11 اومده اون رو گذاشته. قطعا 11 بعدی که 22 مثلا H1 اگه بیاد، که میاد احتمالاً، یا شاید هم البته مایکروسافت گفته شاید یه دونه در سال بده، سال 2022 هم که نسخش بیاد اینجا اضافه میکنه، ولی باید بری آخرین نسخش رو دانلود کنی. پس آدرس وبسایت رو گذاشتم از توی گیتاب، میتونید حتی سورسش هم ببینید و بریم با هم دیگه دانلودش کنیم، اجراش کنیم، ببینیم چجوریه. خب همونجور که بهتون توضیح دادم، بریم با هم دیگه روش‌ها رو ببینیم. ببینید روش اول مثلا برای دانلود ویندوز 10 من لینکش رو واسهتون میذارم. شما میتونید بیاید از اینجا آخرین نسخه ویندوز 10 رو که 10 نوامبر عرضه شده دانلود کنید. اینجا باید دانلود تول رو بزنید، مدیا کریشن تول رو واسهتون دانلود میکنه. بعد از داخل اون میتونید برید دانلودش بکنید یا بیاید اینجا مثلا از روشی که گفته استفاده کنید که حالا من بهتون جلوتر توضیح میدم. ببینید چقدر اون روش ساده تر از این روشه. و این برای ویندوز 10، برای ویندوز 11 هم لینکش رو گذاشتم. همه اینا رو من قبلا براش آموزش دارم، میتونید از اون آموزش‌ها استفاده کنید. ولی دقت کنید مثلا وقتی اینجا شما میگیرید فقط دوباره نسخه کانسومر ادیشن رو به شما میده و بیزنس ادیشن رو به شما نمیده. خب ولی ما قصدمون اینه که بیزنس ادیشن رو بگیریم. ما از چه روشی استفاده میکنیم؟ از این روش. کافیه بیاید توی این آدرس که واسهتون میذارم، یه مدیا کریشن تولیه که به صورت اوپن سورس اینجا منتشر شده و کاملا توضیحات مختلف رو گذاشته. اجازه بدید من دانلودش کنم با هم یه نگاه بندازیم.
برای اینکه دانلودش کنید و از این استفاده کنید کافیه روی این کد بزنید، اینجا دانلود زیپ رو بزنید و فایل زیپش رو دانلود کنید. فایل زیپ رو که دانلود میکنید یه اینجور فایلی بهتون میده، رایت کلیک میکنید، اکسترکتش میکنید، این فایل باز میشه. بازش میکنم. باید این مدیا کرییشن تول رو باز بکنیم. خب میتونید روش رایت کلیک کنید، ران از ادمین بزنید، همینجوری هم اجرا کنید، هیچ فرق نمیکنه، اوکیه. فقط بار اول که اجرا میکنید ویندوز میگه که آقا این از یک دیفندری، از یک آن ریکگنایزد اپ هستش و باید حتما این رو مطمئن باشی که میشناسیش. اوکی میگم بله، مورینفو رو بزن. خودم میدونم درسته که آنون پابلیشره، ولی من میدونم که آدم مطمئنیه، چون میتونید برید سرچ بکنید ببینید که چقدر اطمینان دارم و چقدر آدم استفاده کردن از اونجایی هم که توی گیت هاب منتشر شده. یه ذره خیالتون میتونه راحت تر باشه. ران انیوی رو میزنم اجرا بشه. خب ببینید مزیت اصلی همه نسخه های قبلی ویندوز 10 رو داره. نگاه کنید از 15.07 15.11 16.07 همینجوری تا 21.8 و 11 رو هم که اضافه کرده. پس حالا کدوم رو میخواید دانلود کنید؟ من میگم 11 رو روش میزنم. چند تا گزینه واسه من میاره. حالا اینکه هر کدوم از این گزینه‌ها چیه اینجا کامل بهتون توضیح داده. نگاه کنید دونه دونه گفته. اگه اتو آپگرید رو بزنید درست داره چیکار میکنه، اتو ایزو رو بزنید چیکار میکنه، دونه دونه اینا رو گفته. پس از همینجا میتونید بخونید خودتون هر کدوم رو خواستید. من روش اصلی رو میگم. شما همین سلکتی که انتخاب شده رو میزنید، میره پشت صحنه دستور میده، میگه میخوام نسخه 22.3.318 دات فلان رو برم بگیرم. خب این نسخه رو دقیقا میخواد بره بگیره. این بیلد نامبرشه. خب نگاه کنید حالا میگه میخوام دانلود کنم. همیشه اون نسخه رو میگه میخوام دانلود کنم که کانسومر ادیشن است، یا اگر دیسکتون از رو مثلا ویندوزتون رو بتونه تشخیص بده شاید اون یکی رو بگه. الان میخواد با زبان انگلیسی و کانسومر 11.21.8 رو بگیره. من میگم نه، تیکشو برمیدارم، میگم خودم میخوام تعیین کنم. من میخوام اینترپرایز رو اصلا دانلود بکنم، یعنی بیزینس ادیشن رو دانلود بکنم. میگم این رو میخوام بگیرم. اوکی دیگه این تیکو نمیذارم، نکست رو میزنم. میگه همین الان فلش میدی واسط بسازم یا ایزوشو بدم؟ میگم نه ایزو رو بده. ایزو فایل رو میزنم، نکست. میخواد بره سیوش کنه. داخل همین فولدر خودتون الان میخواد سیو بکنه. شما اگه مسیر دیگه ای میدونید که خالی دارید بذارید اونجا. مثلا من میگم ویندوز 11 انترپرایز و سیو رو میزنم. از الان به بعد دیگه به سرعت اینترنتتون بستگی داره، به اینکه آدرس این سرورها براتون در دسترس باشه و فیلتر نباشه. اگر دیدید کار نکرد یه بار فیلتر اشکرتون رو روشن کنید، دوباره این کار رو انجام میده، دو واسهتون میگیره، هیچ مشکلی هم پیش نمیاد. نگاه کنید رفت شروع کرد به دانلود کردن. فقط روش دانلود کردنش هم ببینید. دوباره اینو باز میکنم. نگاه کنید اول میاد یه سری فایل دیگه میسازه. این MCT رو میبینید، فایلا رو میره اینجا شروع میکنه دانلود کردن و یه سری چیزا رو اینجا میذاره. بعدش اون نسخه نهایی رو به شما تحویل میده. شما دیگه هیچ کاری نباید بکنید، باید بذارید تا این تموم بشه. خب حالا تا زمانی که این داره دانلود میشه شما ویدیو رو لایک کنید، نظرتون هم بهم بگید. اگه سابسکرایب کانال منم نیستید خوشحالم میکنید دکمه سابسکرایب بزنید، زنگوله بغلش هم روشن کنید. دانلودمون تموم شد، بریم تو کامپیوتر. خب همونجوری که میبینید دانلودش تموم شد، 100% شد و همین. هیچ کار خاص دیگه‌ای هم نداشت و توضیح هم اینه که قشنگ دقیقاً نسخه رو نوشته. من اینجا اینتر رو میزنم. بریم با هم دیگه ببینیمش. داخل فولدر میرم. نگاه کنید ویندوز 11 انترپرایز. البته به این اسم نباید دقت کنید، این اسمو من خودم گذاشتم برای اینکه مطمئنم بشید که دقیقاً چه نسخه‌ای داخلش هست. چیکار میکنیم؟ کافیه این رو ماونتش کنید، دبل کلیک میکنید ماونت میشه. داخل درایو ال میاد داخل پوش سورسز. اینجا اگه این رو بزنید بر اساس حجم سورت بکنه، اولین فایلی که میاد اینستال دات یا est یا wim. اینو حواستون باشه. حالا چیکار میکنیم؟ ران رو باز میکنیم، cmd ران از ادمینش میکنم، کنترل و شیفت و اینتر رو با هم فشار میدم، ران از ادمین میشه. حالا باید این دستور رو بزنید به داخل درایو. دستور رو تو توضیحات واسهتون گذاشتم. نگاه کنید من اسم درایوم ال. شما اگه درایو دیگری ماونت شده مثلا f یا هر چیزی اون رو وارد میکنید. این هم اگر wim بود wim میزنید. اگه مثل من est بود install.est میذارید بمونه. اینتر میکنید. نگاه کنید کامل همه نسخه‌ای که داخل این ایزو هست رو نشون میده. education n، enterprise n، پرو و پرو n. پس این دیسک کانسومر ادیشن نیست، دیسک بیزینس ادیشنه. به همین راحتی تونستیم ویندوز رو دانلود کنیم، نسخه اورجینال از خود سایت مایکروسافت با خیال راحت. و یه نکته تکمیلی دیگه هم بگم. ببینید داخل همین فایلی که دانلود کرده بودیم یه
پوشه به اسم بایپس 11 هم هست. 2 تا دونه فایل داخلشه، یه دونه بچ فایل، یه دونه CMD برای گذر کردن از TPM چکینگی که ویندوز 11 داره. اگه خواستید میتونید از اینم استفاده کنید. توضیحاتش تو خود سایت میتونید بخونید. من دیگه تستش نکردم ولی خودشون هم یه ابزاری برای این قضیه نوشتن. پس اگه کامپیوتر قدیمی دارید و میخواید ویندوز 11 نصب کنید میتونید از این هم استفاده کنید. خب دانلودمون تمام شد، فایل ایزومون هم داریم. حالا باید چیکار بکنید؟ حالا کافیه یه دونه فلش داشته باشید، از نرم افزار روفس استفاده بکنید، اون رو بریزید روی فلش، وصل کنید رو کامپیوترتون و شروع کنید نصب کردن. هم برای روفس، هم برای ونتوی یه روش دیگه. همین که چجوری ویندوز رو نصب کنید قبلا ویدیو جداگونه دارم، توی توضیحات واسهتون به ترتیب میذارم، ببینید که هر کدوم رو خواستید میتونید انتخاب کنید و اون ویدیوها رو هم ببینید. دیگه اگه بخوام اینجا همه رو بگم خیلی ویدیو طولانی میشه. امیدوارم این ویدیو به درتون خورده باشه و دوست داشته باشید. من اردشیر کاویانی هستم، اینجا کانال چهارراه کامپیوتر. اگه دوست دارید از ما حمایت مالی انجام بدید لینکش اینجا هست، لینک پیپل هم توی توضیحات هست و دمتون گرم. مرسی، فعلا خدا نگهدار.